اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا. سوگند به فرشتگانی که جان کافران را به شدت بیرون میکشند و سوگند به فرشتگانی که جان مؤمنان را به نرمی و آسانی میگیرند و سوگند به فرشتگانی که به امر الله از آسمان به سوی زمین شناورند. فالسابقات سبقا. و سوگند به فرشتگانی که در اجرای اوامر الهی بر یکدیگر سبقت میگیرند. فالمدبرات امرا. و سوگند به فرشتگانی که به امر الهی کارها را تدبیر میکنند. یوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. روزی که پس از اولین دمیدن در سور زمین و کوهها و همه چیز به لرزه درآید و در پی آن دمیدن دوم حشر بیاید. قلوب یومئذ واجفة ابصارها خاشعة. در آن روز دلهایی سخت مضطرب و ترسان است و چشمهای آنان از ترس و شرمساری فرو افتاده است. یقولون ائنا لمردودون فی الحافرة. کافران در دنیا میگویند آیا ما پس از مرگ دوباره به حال اول خود بازگردانده میشویم؟ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. آیا هنگامی که استخوان‌هایی پوسیده شدیم و به خاک تبدیل گشتیم باز هم زنده میشویم؟ قالوا تلك اذا كروة خاسرة. گویند اگر چنین وعده ای درست باشد آنگاه آن بازگشتی زیانبار است. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. پس آن بازگشت تنها با یک بانگ مهیب است و ناگهان همگی بر عرصه زمین محشر ظاهر می شوند. هل اتاک حدیث موسی. ای پیامبر آیا داستان موسی به تو رسیده است؟ اذ ناداه ربه بالوادی المقدس طوی. آنگاه که پروردگارش او را در سرزمین مقدس طوا ندا داد و فرمود اذهب الى فرعون انه طغى. به سوی فرعون برو که او طغیان کرده است. فقل هل لك الى ان تزكى. و به او بگو آیا میخواهی از کفر و گناه پاک شوی؟ و اهدیک الى ربک فتخشى. و من تو را به سوی پروردگارت هدایت کنم تا از او بترسی و فرمان بردار شوی. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى. پس موسی معجزه بزرگ را به او نشان داد اما او تکذیب و سرکشی کرد. ثم ادبر يسعى. سپس پشت کرد و به کوشش و تلاش علیه او پرداخت. فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى. پس قومش را جمع کرد و ندا داد و گفت من پروردگار برتر شما هستم. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. پس الله او را به عذاب آخرت و دنیا گرفتار کرد. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. بیگمان در این واقعه برای هر کس که از الله میترسد عبرتی است. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. آیا آفرینش شما بعد از مرگ سخت‌تر است یا آسمانی که الله آن را بنا کرد؟ رفع سمكها فسواها. سقف آن را برافراشت و به آن شکل و نظم داد.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها و شبش را تاریک و روزش را روشن گردانید. والأرض بعد ذلك دحاها و زمین را بعد از آن گسترانید. أخرج منها ماءها ومرعاها و از آن آب چشمه ها و چاه ها و چراگاهش را بیرون آورد. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم و کوهها را محکم و استوار بر روی زمین قرار داد. همه اینها برای بهره‌گیری شما و چهار پایانتان است. فإذا جاءت الطامة الكبرى پس هنگامی که آن حادثه بزرگ قیامت فرا رسد، يوم يتذكر الإنسان ما سعى در آن روز انسان تمام اعمال و تلاش‌های خود را به یاد می‌آورد. وبرزت الجحیم لمن یرى و جهنم برای هر بیننده ای آشکار می شود. فاما من طغى وآثر الحیاة الدنیا پس آن کس که طغیان و سرکشی کرده باشد و زندگی دنیا را بر آخرت ترجیح داده باشد، فإن الجحیم هی المأوى بی تردید جهنم جایگاه اوست. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى و اما کسی که از ایستادن در حضور پروردگارش بیمناک بوده و نفس را از هوا و هوس باز داشته باشد، فإن الجنة هی المأوى قطعاً بهشت جایگاه اوست. يسألونك عن الساعة أيان مرساها ای پیامبر، درباره قیامت از تو میپرسند که در چه زمانی واقع می شود. فيما أنت من ذكراها تو را با یادآوری این سخن چه کار است؟ إلى ربك منتهاها سرانجام و منتهای علم آن نزد پروردگار توست. إنما أنت منذر من يخشاها تو فقط بیم دهنده کسانی هستی که از آن میترسند. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها روزی که کافران قیامت را ببینند چنین احساس می‌کنند که گویی در دنیا جز یک شامگاه یا بامداد به سر نبرده اند.